جسد یک مهاجر تاجیک را که در مناقشه گروهی در شهر یکاترینبورگ روسیه با ضرب چند کار جان داده بود 17 اپریل در زادگاهش دفن کردند. بیگونه ها بچه ها بودن ده کسمار گفتش با بودنش با تانکی دو برای بزرگ بیرون گام میزنه این کسی گفتن بودنش با بیرون 1 کیلومتر روز رفتن بین کرده ماشین خشی بودن ماشینم دیگه این دودارش ده کسی در این ماشین شدن برفتن 1 کیلومتر روز رفتن گاب دادن همین حین حالت گاب زنیده و ای پس اومدن و می‌ورمان کوشش زدن سر کردن. با گفته شاهدان سیاد 26 ساله ساکن ناحیه کوشانیان روز 14 اپریل در پی یک مناقشه کشته شد. بحث او با گروه دیگر مهاجران تاجیک بر سر مبلغ قرض صورت گرفته است. جارو برای 10-15 هزار بسخیده او ای قرض دارن بچه. حکمت الله سفرخوجیف پسرعمک سیاد که تابوت را از روسیه به تاجیکستان آورده است با تکیه به گفته پلیس روسیه که تفتیش حادثه را بر دوش دارند گفت قاتلان در پیگرد پلیس قرار دارند ولی هنوز بازداشت نشدند. همش تاجیک دارن یگان اوریجینال نیست همش تاجیک است. حکمت الله سفرخوجیف گفت زخم کار در پایهایش بیشتر به نظر می رسید. از این رو او تخمین میزند که با احتمال زیاد سیاد از خونروی زیاد فوتیده است. آنی پوشیده بسوزدگیان آنی پوشیده پوی روسش ده بسوزدگیان دا پوش بسوزدگیان بعد دلیلش اینجاست نه این پوی موزدگیان این سوزدگی نیست